ببخشید.
با چاکرم. آره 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 جان.
12 بیا متین متین بیا اینم 12 حمید بیا دیگه سینی بردار از این بر دیگه بیا ببر. آره دیگه حمید بیا دیگه حمید برنجا رو بردار. علی آقا خوشخواب بده ایمه زیاد بده علی زیاد بده علی
بیا او خب بریزید با یک کاسه دیگه میگه بیا بعدش همش تصویرش خوشگله احمد تصویر چقدر خوشگله مهندس ها اینو خیلی اینجا بفهم بشینید باش بفهم بلندیه اینه